توی بدن ما خون جریان داره که ما رو زنده نگه می‌داره و توی موتور روغن. پس این روغن همون خون موتوره و باید به موقع عوضش کنیم. و چه بهتر که خودمون این روغن رو عوض کنیم. چرا؟ چون یه سری نکات کلیدی داره که اگه اونا رعایت کنی عمر موتور بیشتر میشه. توی این ویدیو میخوام درباره روش اصولی تعویض روغن صحبت کنیم با فیلتر و چیزهای دیگه و اینکه چه روغنی بریزیم چه روغنی نریزیم، هر چند هزار تا عوض کنیم و کلن صحبت امروز درباره روغن و تعویضشه. پس سابسکرایب به چنل یاد نره، چون اینجا همیشه چیزی برای یاد گرفتن هست. لایک ویدیو هم که حمایت از منو دلگرمی میده که ویدیوهای بیشتری براتون بذارم. برو بریم. آقا ارادت خیلی مخلصم، تعویض روغن خیلی کار راحتیه و ربع ساعت 20 دقیقه نهایتاً وقتتون رو بگیره، ولی موتور سواری که سرویسای موتورش رو خودش انجام میده دو هیچ از بقیه موتور سوارا جلوه. البته من یه ویدیو درباره تعویض روغن قبلا داشتم که گفتم آپدیتش کنم، چون خیلی از بچه‌ها ندیده بودن، که هم بچه‌های جدید ببینن هم آپدیت شده باشه. حالا ما یه سری وسایل برای تعویض روغن احتیاج داریم. یه ظرف برای تخلیه روغن قدیمی، یه قیف برای ریختن روغن جدید، روغن و فیلتر مناسب موتورتون، یه پارچه تمیز، دستکش که من عاشق این دستکش لاتکسام، و یه سری آچار که مناسب پیچای موتورتون باشه برای باز کردنش، و اگه ترکمت داشته باشید برای بستن پیچا که دیگه فوق‌العاده است. اولین نکته خیلی مهم، قبل از تعویض روغن، قبل از اینکه اصلا شروع کنید، باید موتور رو گرم کنید. یه 10 دقیقه باهاش رانندگی کنید که روغن ویسکوزیتش بیاد پایین، رقیق‌تر بشه و خیلی راحت از انجین بیاد بیرون و هر چی کثیفی هم داره با خودش بیاره بیرون. بعدش اتیکه کارتون این زیر موتور پهن کنید، چون دوست ندارید بعد از تعویض روغن مامانتون یا خانومتون از خونه بیرونتون کنه. حالا یه ظرف برای تخلیه روغن میخوایم. اگه ظرف تخلیه روغن ندارید، میتونید یه 4 لیتری رو بردارید، یه ورش رو کامل برش بزنید، جدا کنید و به عنوان ظرف تخلیه روغن ازش استفاده کنید. هم چیز خیلی باحالی، هم برای خالی کردن روغن خیلی مناسبه. قبل از باز کردن پیچ تخلیه روغن، باید این در ورودی روغن رو باز کنید که تخلیه بهتری انجام بشه. تمیزش کنید، بذاریدش کنار. پیچ تخلیه روغن معمولا تو پایین ترین قسمته یا بغله. باید پیچ تخلیه روغن موتورتون رو پیدا کنین. مال من اینه و پیچای مختلفی میخوره، 17 18 19. الان پیچی که من دارم آچار 19 میخوره. بازش میکنیم. یه تیکش رو که با آچار باز کردید، بعد با دست باز کنید که سعی کنید کمترین کثیف‌کاری رو داشته باشید. خب الان یه کار مهم باید انجام بدیم. ما دو تا مدل واشر داریم، اینو باید خوب تمیزش کنیم تا اون دو تا مدل واشر رو ببینیم خراب شده یا نه. مثل مال من که اورینگیه، یا حالت واشر مسی داره که اگه خراب شده باید حتما عوضش کنیم، و تو ظرف رو باید چک کنیم که براد آهن و اینا نباشه، چون اگه براد آهن باشه یه جای موتور به مشکل خورده، و باید نگاه کنیم رنگ روغن مشکی تور باشه، شیری تور نباشه، چون اگه شیری تور باشه یعنی موتور اگه آب خنک باشه احتمالاً واشر زده و بالاخره میگه که نشان میده از سر درو چی بود رساله. خلاصه باید دیگه حواسمون این چیزا باشه. و نکته مهم بعد، باید موتور رو یکم تکون بدیم تا روغناش تخلیه بشه کامل. چرا؟ چون بالاخره یکم روغن توی موتور میمونه. آخ تکون نده. یکی از بدترین پیشنهادایی که میدن اینه که موتور رو یه 30 ثانیه روشن کنیم تا روغن کامل تخلیه بشه. اصلا یه چیز افتضاحیه این کار، چون خیلی آسیب میزنه و این یه ذره روغنی که توی موتور میمونه یه چیز عادیه و آسیبی به موتور نمیزنه. و اگه شما میخواید روغن موتور کامل تخلیه بشه، باید موتور رو از هم بزنید، کل قطعات رو بیارید بیرون تیکه تیکه بشورید و دوباره انجین رو اسمبل کنید، که هیچ آدم عاقلی برای هر بار تعویض روغن این کار رو انجام نمیده. بس بیخیال اون یه ذره روغنی که توی سیلند میشه بشید. ما اینجا رو یکم تر تمیز کنیم، گند زدیم. حالا این کل این روغنه رو کپ نکنیم. بیا اخنده میگیریم.
بعد اینکه روغن کامل تخلیه شد با یه دستمال اینا رو کامل تمیز میکنیم و پیچ و فنر و اینا رو دقیقاً به همون حالتی که بود میذاریم سر جاش. حواستون باشه که پیچ رزوه رو رزوه نشه و درست سر جای خودش بسته بشه، چون بدنه موتور آلومینیومه و خیلی سریع آسیب میبینه. حالا نکته ای که خیلی مهمه بستن این پیچه، چون اگه این پیچ برید حسابتون با کرامل کاتبینه. پس یا خیلی محکم فشار بهش نیارید ببندید، یا اگه میشه چه بهتر که از ترکمت استفاده کنید. معمولا ترک پیچ های پایین بین 30 تا 35 نیوتن‌متر گشتاوره که توی دفترچه یاماها گفته 32 نیوتن‌متر گشتاور ببندید، که من ترکمت رو تنظیم کردم و میخوام پیچ رو با گشتاور مشخصش ببندم. حالا موقعشه که بریم سراغ این فیلتر و بازش کنیم. اگه موتورتون از این فیلتر کاتریجی یا کاغذی ها داشته باشه، که معمولا موتور تکسیلن این شکلی هست، پوسته اینجوریه که سه تا پیچ یا دو تا پیچ داره، که اگه سه تا پیچ داشت حتما باید اینا رو یواش یواش ضربه دری باز کنید که این پوسته آسیب نبینه. بازش کنیم. معمولا هم آچار 8 میخوره. نکته ای که اینجا خیلی مهمه برعکس نزدن این فیلتره. پس تا این فیلتر رو در نیاوردید یه عکس ازش بگیرید که دقیقاً بدونید به کدوم سمته، بعد درش بیارید و برای فیلتر بعدی که میخواید بذارید به مشکل نخورید. خب حالا یه ذره روغن تو این قسمت فیلتر مونده، موتور رو یکم کج میکنیم که هرچی روغن داخلش تخلیه بشه. خب حالا با یه دستمال تمیز دقیقاً تو هرچی روغنه رو تمیز میکنیم. خب حالا برای گذاشتن فیلتر جدید حتما یکم دستتون رو روغنی کنید، اینجا به واشراش بزنید که موقع نصب آسیب نبینه. احتیاج نیست روغن توش بریزید، میگم چرا. درش رو هم کامل تمیز کنید و این واشرش رو چک کنید که آسیب ندیده باشه. حتما این پیچه ها رو اول با دست ببندید که حس کنید راحت بسته میشه، رزوه رو رزوه نیست، چون پیچه ها خیلی کوچیکه و آلومینیومه، بدنه سیلند به مشکل میخورید. اینجا اگه بتونید از ترکمت استفاده کنید خیلی بهتره، ولی ترکمتی که من دارم 10 نیوتن‌متر گشتاور رو نمیتونه بزنه، بیشتر از 28 شروع میشه، به خاطر همین یک کوچولو با دست سفتش میکنم. حالا اونایی که از این مدل فیلترها فیلترهای پیچی رو دارن، که معمولا موتورهای دو سیلند به بالا، عادت دارن یکم روغن توی این میریزن که ضرورتی نداره، بدی هم به موتور نمیرسونه و فقط به خاطر اینه که وقتی موتور استارت بزنیم این زودتر پر بشه، چون از روغن قبلی توی موتور مونده سایش آنچنانی ایجاد نمیکنه. میگم ضرری نداره، ضرورتی هم نداره، اگه دوست داشتید میتونید بریزید، ولی نکته خیلی مهمی که این داره، به هیچ عنوان با آچاری چیزی نبندینش، با پیچ با دست ببندینش با زور دستتون، که توی ویدیو قبلی که دارم از تعویض روغن، چون موتورم زئوس بود و از این مدل فیلترها داشت، خیلی بهتر نشون دادم و میتونید ببینید، پس این ویدیو رو ببینید. حالا چه روغنی بریزیم؟ که البته یه ویدیو کامل راجع به این باید باشه که چه روغنی بریزیم، چند تا بریم و اینا، که بعدا حتما میسازم. حالا کوتاه بخوام بگم، چون توی موتورهای دنده‌ای ما گیری بوکس و انجین رو توی یه پوسته داریم و توی یه روغن داریم، روغنی مخصوص موتورسیکلت باید باشه. مثلا تو ماشین ما انجین رو توی یه پوسته توی یه روغن داریم، گیری بوکس رو توی یه پوسته و روغن واسکازین خودش رو داریم. پس باید روغنی استفاده کنید که مخصوص موتورسیکلت باشه، جاسوی MA یا جاسوی MA2 رو داشته باشه. و چه گران روی بریزیم؟ گران روی که خود دفترچه بهتون پیشنهاد داده، مثلا WR به من گفته 10W40 بریز، که 4 فصل هم هست، وقتی 4 رقم میشه 4 فصله و اینو بریزید، چون این انجین به این روغن احتیاج داره. و چه کیلومتری با موتور طی کنیم باز نسبت به دفترچه موتور و روغنی که استفاده میکنید. مثلا من با روغن 7100 موتور که استفاده میکنم
تقریبا 4000 کیلومتر باهاش رانندگی میکنم. البته باز خیلی به نوع رانندگی شما بستگی داره که رنده مرده برید ندید خشم رانندگی کنید و اینا، که حالا میگم توی ویدیو کامل راجبش صحبت میکنم. حالا موضوعی که از چقدر روغن توی موتور باید بریزیم، معمولا روی پوسته خود انجین مقدار روغنی که باید بریزید و گفته، و اگه رو پوستم نباشه توی دفترچه میتونید مقدار روغن رو پیدا کنید. روغن زیادی نریزید چون آسیبای زیادی به موتور میزنه. شما وقتی این نیلنگ داره توی روغن میچرخه باید پاشش انجام بده. وقتی روغن زیاد باشه چون زیر روغن است و بالای روغنه، پاشش رو نمیتونه درست انجام بده و روغنم بخار میشه، میریزه رو انجین، میره تو فیلتر هوا و آسیب زیاد میزنه. مقدار مشخصی باید روغن بریزید که میتونید با چشمی که این بغل هست چک کنید. حتما باید بین قسمت اول و دوم باشه، یعنی این وسط باید باشه. و اگه چشمی نداشته باشه، این گیج روغن داره که روغن باید بین این قسمت و این قسمت باشه، یعنی اینجا نباید روغنی بشه، کمتر از اینم، یعنی اینم باید روغنی بشه دیگه. حالا بریم روغن جدید رو بریزیم توی انجین. چه بوی میده این موتور. آقا چقدر روغن بریزیم؟ روی راماها WR گفته که اگه میخواید بدون فیلتر عوض کنید 850 سیسی اینجا نوشته. تو دفترچه هم گفته اگه میخواید با فیلتر 950 سیسی. پس ما کلش رو میریزیم. بعد از اینکه روغن رو ریختید و گیج رو بستید، کاری که باید بکنید اینه که موتور رو استارت بزنید، چند دقیقه رو کار کنه برای خودش، باش نمیخواد حرکت کنید، یه 4-5 دقیقه برای خودش در جا کار کنه که روغن رو بکشه توی سرسیلند و شما نشتی ها رو بگردید پیدا کنید، مخصوصا قسمت فیلتر و پایین، ببینید جای نشتی داری یا نداره. آقا آخرین کاری هم که باید بکنید، موتور که خاموش کردید یه 10 دقیقه صبر کنید که روغنا تمام بیاد توی انجین و چک کنید که روغن به اندازه باشه یا از توی چشمی یا از توی گیج. بعد دیگه ما تعویض روغن انجام دادیم و میتونیم بریم با موتور دور دور. و دمتون هم گرم که تا اینجای ویدیو بودید. بهم بگید ویدیوی آموزشی از چه سرویس دیگه‌ای می‌خواید براتون بذارم توی کامنت‌ها بنویسید تا بریم سراغ همونو. خیلی مخلصم سابسکرایب یادتون نره چون اینجا همیشه چیز برای یاد گرفتن هست. نوکرم.